متاسفانه برخی افراد، برخی از کارشناسان به خصوص در دولت اصلا اعتقادی به این که نقدینگی عامل تورم هست ندارن. بنابراین شیر آب نقدینگی رو باز کردن و متاسفانه داره تبدیل به سیلی میشه که کل اقتصاد رو با خود خواهد برد. این نکته اول. نکته دوم این هست که اگر ما اعتقاد داشته باشیم به درستی که نقدینگی مهمترین عامل، یعنی رشد نقدینگی مهمترین عامل ایجاد تورم هست، حالا سوال اینه که چگونه ممکنه ما جلوی نقدینگی رو بگیریم؟ واقعیت اینه که نقدینگی فقط به یک صورت وجود میاد، اون هم معوقات هست، معوقات بانکی هست، یعنی وام هایی که بانک اعطا میکنه و بر نمیگرده. جلوی این باید گرفته بشه. چگونه باید جلوش گرفته بشه؟ باید نظارت بر نظام بانکی حاکم بشه، باید مدیرانی که عملکرد مناسبی نداشتن در گذشته حذف بشن، نه اینکه کامل حذف بشن ولی در جایگاه پایین‌تری قرار بگیرن، باید شایسته سالاری در نظام بانکی حکم فرما باشه، باید استانداردهای بین‌المللی مدیریت ریسک اجرا بشه. ولی خب این مسئله در کشور ما صورت نمیگیره، یعنی دولت جدید کاملا مسیر دولت قبل رو پیش گرفته. حتی مدیران بانکی این دولت دقیقا همون افراد دولت گذشته هستند. بعضی تخیلشون این هست که مثلا دولت هر چند وقت یه بار، دولت‌های مختلف از ابتدای انقلاب تا امروز هر چند وقت یه بار میخوان در واقع میخوان در پشت مردم خنجر بزنن و در واقع دولت‌ها قیمت ارز رو بالا میبرن. درسته که اینها توهمات و تخیلات این افراد هست و با واقعیت سازگار نیست. واقعیت این هست که وقتی که شما سالیان سال رشد نقدینگی داشتید، تورم به وجود آوردید، در نهایت فشار برای خروج سرمایه زیاد خواهد شد. در نهایت تولید کالا در کشور زیان آور خواهد بود. یعنی به دلیل افزایش هزینه ها تولید کالا در کشور مقرون به صرفه نیست. و به دلیل تثبیت قیمت ارز در واقع واردات کالای خارجی صرفه داره. در واقع کشور سوبسید میده به واردات کالای خارجی. این هست که ما داریم انگیزه به وجود میاریم برای اینکه تقاضا برای خرید ارز افزایش پیدا کنه. خب مردم هم به این انگیزه، به این انگیزه که حاکمیت به وجود آورده، که دولت به وجود آورده، خب طبیعیه که مردم هم پاسخ بدهن. وقتی مردم به انگیزه ای که دولت به وجود آورده پاسخ میدهن، قیمت ارز افزایش پیدا میکنه. چاره چه هست؟ چاره همون نقدینگی که خدمت شما عرض کردم، چاره کنترل تورمه که متاسفانه الان انجام نمی‌شود.